السلام علیکم دوستان عزیز، به چینل میکس اکادمی خوش آمدید. دوست عزیز، شما اگر کسی هستید که اولین بار است به چینل ما سر بزنید، لطفاً اون دکمه سابسکرابیر را کلیک کنید و زنگوله را فشار دهید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما باخبر شوید. دوستای، امروز یک ویدیو آموزشی دیگر دارم که چطور علامت سابسکرایب و لوگو خود را در اپلیکیشن کاین ماستر بسازید و در ویدیوهای یوتیوب خود آپلود کنیم. بریم تا ببینیم که چطور این کار را میتوانیم بکنیم. دوستا روی این کلیک میکنیم، بعد میایم روی این کلیک میکنیم، بعد میریم روی این میدیا کلیک میکنیم، بعد میریم اونجا که قبلا اون علامت سابسکرایبر دانلود کردیم، از این پایین کلیک میکنیم، دوباره اینجا اوکی میکنیم، بعد میایم این اولش دوباره یک کمی این بیاریم پیش تا این چیز، پس دوباره یک ذره پیش میاریم تا این موقع، بعد تا اینجا، بعد میزنیم روی لایر، روی میدیا، دوباره اون لوگویی که قبلا دانلود کردیم او را از اینجا کلیک میکنیم، این کرپ میکنیم، دوباره کرپ میکنیم، بعد میاریم اینجا پایین، اینجا کمی خورد کردیم، دوباره کمی میاریمش یک ذره بالا، زیاد شد کم پایین دیگه. حالا میایم روی کرپ کلیک، روی این دایره کلیک میکنیم، این میشه دایره مانند. دوباره روی لایر کلیک، روی نوشتن، نام چینل می نویسیم، نام چینل که نوشتیم، بعد اوکی میزنیم، بعد دوباره این میکشیم پایین میکشیم، پایین کشیدیم، بعد روی این کلیک میکنیم، مال رنگش روی اون نقطه که دست چپ است اینجا کلیک میکنیم، این رنگ انتخاب میکنیم، خوبیش نیست، دوباره میایم رنگی سرخ انتخاب میکنیم، بعد میایم روی فونتش، فونت اینجا فونت انتخاب میکنیم، بعد روی اوکی کلیک میکنیم، بعد دوباره یک ذره اینا میاریم کلانش میکنیم، کلان کردیم. حالا میبینید که به این دوباره یک ذره بالا، بعد حالا یک بار پلی میکنیم، میبینید که چطور است. فعلا تقریبا جور شده. حالا روی این کلیک میکنیم برای انیمیشن، حالا از پایین به بالا، دوباره میایم روی این لوگو سلاید، از پایین به بالا هر دوش به یک اندازه جور میکنیم. حالا یک بار پلی میکنیم ببینیم. بله، حالا این یک ذره کوتاه میکنیم، بازم کوتاه میکنیم. حالا درست شد. حالا میایم روی لوگو یک ذره کوتاه میکنیم، زیاد شد. بس درست. حالا باشه، یک بار کلیک کنیم، نگاه کنیم.
بله. حالا یک ذره اینو اینو دراز میکنیم. بله درست شد. حالا میایم زردش یک ذره دراز میکنیم. حالا یک بار پلی میکنیم. بله حالا این علامت سابسکرایب ما آماده شد. به این بار میزنیم. بعد اینجا هست روی شیر میزنیم دیگه. حالا کار ما تمام شد. اینجا رو اکسپورت میدیم. زدیم روی فیلم. خلاص شد. یک جهان تشکر شما.